امشب در 24 تجمعات اعتراضی در شماری از شهرهای ایران. معترضان در 40مین روز اجرای حکم اعدام محمد مهدی کرمی و محمد حسینی علیه جمهوری اسلامی شعار دادند. سقوط روزانه ارزش ریال، قیمت دلار تا آستانه 48,000 تومان بالا رفته. در آستانه کنفرانس امنیتی مونیخ بدون حضور روسیه و ایران، وبسایت 7 فرودگاه آلمان هدف حمله سایبری قرار گرفت. و فاجعه زلزله در ترکیه و سوریه، تعداد کشته‌ها از 42,000 نفر هم فراتر رفت. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. سلام و وقت بخیر. نیمه شب در تهران، جایی که از ساعتی پیش در شماری از شهرهای ایران تظاهرات پراکنده علیه حکومت شروع شده. در تهران معترضان در 40مین روز از اعدام محمد مهدی کرمی و محمد حسینی در محله‌هایی مثل تهران پارس، بولوار فردوس، خیابان انقلاب، صادقیه، ستارخان، هفت حوض و نارمک شعار دادند. بولوار فردوس. بهمن بولوار فردوس. بولوار فردوس 27 بهمن 27 بهمن تهران پارس. تهران پاس 27 بهمن. صادقیه 27 بهمن. گزارش‌هایی از شماری از شهروندان به ما رسیده که خبر از این میده که در تجمعات تا پاسی از شب مردم در خیابان‌ها حضور داشتن. اجازه بدید تصاویر ببینیم از هفت حوض، خیابان انقلاب، ستارخان و همینطور خیابان شریعتی. انقلاب 27 بهمن ساعت 8 شب برای ادای احترام به بچه‌های اعدامی. 27/11/1401 خیابان شریعتی سر میرداماد. برو.
ساعت 7:30 27 بهمن. ستار خان. در شیراز، اصفهان، مشهد، سنندج و مناطقی از کرج هم تجمعات اعتراضی برگزار شد. 27 بهمن سنندج. هیچ کس نمیتواند این اتحاد ما ایرانیان را از بین ببرد. کرد و فارس و بلوچ و ترک و عرب برادران، تشنه خون رهبران، همه ما هم یک صدا، جانم فدای ایران. مرد بر خامنه ای، مرد بر دیکتاتور. ما تماشاگر نمیخوایم، به ما ملحق شوید. ما تماشاگر نمیخوایم، به ما 27 بهمن. میریم تا سرنگونی، میریم تا سرنگونی، میریم تا سرنگونی. مشهد 27 بهمن ماه. آزادی و برابری، کرد و بلوچ آذری، آزادی و برابری. آرام آرام داره تصاویر بیشتری از نقاط مختلف ایران به دست ما میرسه. در رشت، ایزه و عراق هم تجمعات اعتراضی برگزار شده. تصاویری که میبینید همین ساعتی پیش به دست ما رسیده. بچه‌های رشت سطل آشغال رو تو معلم آتیش زدن. نیروهای امنیتی در شمالی از مناطق مختلف تهران مستقر شدند. در دیگر شهرهای ایران هم نیروهای یگان ویژه به استانهای کردستان و همطور سیستان و بلوچستان اعزام شدند. در عین حال گزارش‌های متعددی از بازداشت ده‌ها شهروند در بوکان، زاهدان و خاش در روز چهارشنبه منتشر شده. همزمان احضار تلفنی دانشجویان دانشگاه تربیت مدرس به دفتر پیگیری وزارت اطلاعات و پرونده‌سازی برای بیش از 200 دانشجو هم گزارش شده. مجید محمدی، جامعه شناس و تحلیلگر سیاسی از نیویورک، با مساق محمدی، نمیدونم این تصاویر رو میدیدید یا نه، آرام آرام داره به دست ما میرسه. به نظر میاد که هرچند پراکنده ولی در
نقاط مختلف ایران معترضان دوباره دارن به خیابان‌ها میان؟ اولین نکته‌ای که به ذهن میاد وقتی شما این تصاویر رو نگاه میکنید صدای بلند دختران شجاع ایرانی هست. واقعا باید به اینها تبریک گفت و قدر کارشون رو دونست. اما چرا این داستان ادامه داره علیرغم اینکه حکومت شاید 10 مرتبه از زبان فرماندهان سپاه، مقامات سیاسی، خود آقای خامنه‌ای گفته شده که این ماجرا تمام شده، اما ظاهراً تمام شدنی نیست. واقعیات برخلاف این رو نشون میده. اگر شما از یک فردی که منطق میدونه سوال کنید که چرا یک پدیده رخ میده، پاسخ او این هست که مقتضی موجود، مانع مفقود. مقتضیات این حرکت، این جنبش در ایران همچنان وجود داره. در 4 نکته من این مقتضیات رو خیلی خلاصه خدمتتون عرض میکنم. نکته اول عوامل اعتراض هست. نقض گسترده حقوق مردم که همچنان ادامه داره. حکومت نمیگذاره که مردم اینها رو فراموش کنن. در همین چند روز گذشته دختران رو کارت کتابخانه ملیشون رو باطل کردن برای اینکه میخوان برن کتابخونه. در شهرهای مختلف بالاخص در قم دانش آموزان رو با حمله شیمیایی مواجه کردند. خانواده ها رو ما دیدیم، عکس العمل هاشون رو. این مشکلاتی که برای مردم هست، حالا اعدام ها، بازداشت ها، همه اینها به کنار، در یه دوره گفتن آزاد میکنیم، دوباره موج بازداشتی ها در شهرهای مختلف از جنبش دانشجویی اینها ادامه داره. بنابراین عوامل اعتراض شدیداً در جامعه وجود داره و حکومت نمیخواد مردم اینها رو فراموش کنن. نکته دوم نیرو و سازمان هست. جوانانی که با جسارت به دنبال اهداف خودشون هستن و شبکه‌های اجتماعی که حکومت نتونسته اینها رو تعطیل کنه. نکته سوم چشمانداز روشن آینده است. جوانها معترضان میدونن که یک ایران سکولار، آزاد و دموکرات میخوان. چیزی پایین این رضایت نمیدن. و نکته 4 هم بستر نمود هست. بستر نمود اعتراضات هست. چهلم ها، آرامستان ها، نماز جمعه ها، اینها بسترهایی است که وجود داره. حکومت نمیتونه این بسترها رو از جامعه بگیره. بنابراین این حرکت همچنان ادامه داره. کسانی که معتقدن که افرادی مثل من یا کسانی که میگویند این حرکت ها اعتراض داره ما رو ممکنه به پیشگویی متهم کنن، اما اینا پیشگویی نیست. لایه های در زیرین جامعه در ایران اینا در حال حرکت بوده و امروز در طی 5 ماه گذشته ما این زلزله ها رو، این گسل ها رو داریم فقط مشاهده میکنیم. چقدر فکر میکنه حکومت میتونه اینها رو به قول خودشون مدیریت بکنه برای اینکه اعتراضاتی در این اندازه رو شاید بتونن مدارا بکنن باش؟ اگر خیلی هم گسترده بشه که دیدیم تعدادی رو اعدام میکنن، تعداد زیادی رو بازداشت میکنن و به قول خودشون جمع میکنن. میخوام بپرسم این نبرد بین معترضان و حکومت چقدر میتونه ادامه دار باشه؟ من فکر میکنم این حرکت ها همچنان ادامه خواهد داشت تا اینکه حکومت یک روز یک اشتباه بزرگ بکنه، حرکتی انجام بده که اون بخشی رو که در خانه میمانند، کسانی رو که مشکل دارن به هر دلیلی به خیابان نمیان، مشکل معیشتی بیشتر دارن، تصور میکنن که اگر به خیابان بیان با دشواری های معیشتی بیشتری مواجه خواهند شد. تا روزی که حکومت یک اشتباه بزرگتر رو مرتکب بشه این حرکت ها ادامه داره. در اون شرایط هست که به نظر من ورق برمیگرده. در اون شرایط مردم میتوانن غلبه پیدا کنن، حکومت با ریزش های بیشتر مواجه میشه. من در سال 91 یک مطلبی نوشته بودم، 8 انقلاب آرام که در ایران در جریان هست. اون انقلاب ها همچنان ادامه داره. انقلاب ارزشی، انقلاب فرهنگی، انقلاب مذهبی، انقلاب اطلاعات، اینها همچنان ادامه داره و حکومت هیچ کدام از اونها رو نتونسته متوقف کنه. فرماندهان سپاه، نیروهای امنیتی مدام خدمت آقای خامنه‌ای میرن، بهش وعده میدن که ما بساط رو جمع میکنیم، اما این بساط جمع نمیشه. یک مرتبه باید مقامات بنشینند، درست تأمل کنن که چرا نمیتونن این بساط رو جمع کنن. برای اینکه جمع شدنی نیست.
یک روزی، اون روز نهایی به نظر من فرا خواهد رسید که مردم بتوانند غلبه پیدا کنند بر نیروهای یگان ویژه. اون وقت تومار این حکومت در هم پیچیده خواهد شد. ممنونم از شما. مجید محمدی، جامعه شناس و تحلیلگر سیاسی از نیویورک. در ادامه کاهش ارزش پول ملی ایران، قیمت دلار آمریکا بار دیگر رکورد تاریخی جدیدی ثبت کرد. دلار آمریکا امروز در بازار آزاد تهران 47700 تومان معامله شد که نسبت به دیروز رشدی معادل 700 تومان داشته. قیمت یورو هم از مرز 51000 تومان عبور کرده و پوند بریتانیا هم از 57500 تومان فراتر رفته. این دومین بار در هفته جاریه که صعود بی سابقه قیمت دلار در ایران بازار ارز رو دچار شوک کرده. چندی پیش هم وزیر کشور در واکنش به اخبار مرتبط با افزایش قیمت ارز گفت دلار رو ما خودمون به گفتگو بزرگ کردیم. احمد وحیدی گفته روزی خواهد رسید که سلطه دلار در اقتصاد جهان فرو بریزه. محمد ماشینچیان، پژوهشگر ارشد دانشگاه پیتسبورگ از پنسیلوانیا با ماست. آقای ماشینچیان، این افزایش قیمت ارز در ایران چیز تازه‌ای نیست، همیشه بوده، ولی به نظر میاد یک صعودی پیدا کرده، یک جهشی پیدا کرده در این چند هفته اخیر. چه اتفاقی داره میفته؟ درود بر شما. همینطور که میفرمایید، البته تا حد زیادی این افزایش قیمت دلار قابل پیش بینی بود و در حداقل 6-7 ماهه که ما داریم میگیم تا پایان سال حداقل به 50000 تومان خواهد رسید و به نظر میرسه که دقیقاً داره همون مسیر رو طی میکنه و به همونجا خواهد رسید. اما چرا این اتفاق داره میفته؟ چند تا علت داره. مهمترینش این است که سیاست‌های تورمی دولت ادامه داره کماکان. این یه نکته. نکته دوم این است که واکنش حکومت جمهوری اسلامی به افزایش قیمت دلار از نظر علمی واکنش غلطیه. در نتیجه نمیتونه هرگز مانع افزایش قیمت دلار بشه. بذارید من اینو یه ذره توضیح بدم. موضوع از این قرار است که وقتی قیمت دلار بالا میره، تحلیل حکومت این است که دست‌های پشت پرده، رسانه‌های خارجی، دلال‌ها، این علت بالا رفتن دلار رو اینها تشخیص میدن. در نتیجه واکنششون، سیاستشون برای جلوگیری از افزایش بیشتر قیمت دلار این است که فضا رو امنیتی تر کنند، جلوی اعلام قیمت رو بگیرند، جلوی کشف قیمت رو بگیرند و سامانه جدید. ملاحظه میکنید که ما الان هی دارن سامانه های جدیدی راه میندازن با وجود این که ما سنا رو داریم، نیما رو داریم و غیره، ولی باز هم این قضیه ادامه داره برای کنترل قیمت دلار. الان شما امروز اگر رسانه‌های داخلی رو می‌دیدید، کسی قیمت دلار رو گزارش نمی‌کرد، این افزایش قیمت رو راجبش صحبت نمی‌کردن. تصور سیاستگزار این است که اگر جلوی انتشار اخبار رو بگیریم، اگر بتونیم ممنوع کنیم صحبت کردن راجع به افزایش قیمت دلار رو، اگر دلال‌ها رو دستگیر کنیم، اگر این کارهای از این قبیل، جلوی افزایش قیمت دلار رو خواهیم گرفت. واقعیت اینه که افزایش قیمت دلار به خاطر سقوط ارزش ریاله و سقوط ارزش ریال با آهنگ هرچه سریعتری در حال ادامه یافتنه. در نتیجه قیمت دلار بالا خواهد رفت، چه کسی اجازه داشته باشه داخل کشور راجبش صحبت کنه یا نداشته باشه. در هیچ حالتی میشه تصور کرد که این افزایش قیمت دلار کمکی هم به دولت ایران بکنه احیانا؟ از نظر اقتصادی بله، از نظر سیاسی خیر. بنابراین این یه شمشیر دولبه است. اقتصادی چه کمکی میکنه؟ از نظر اقتصادی به هر حال اینها یه سری از هر چقدر که اینا به هر حال یه سری درآمدهای ارزی دارن و خب این درآمدهای ارزیشون هر چقدر که ارزش ریال کمتر بشه اونها عملاً بیشتر میشه. منتهای مراتب، یعنی بذارید اینجوری من بگم که دولت یه سری تعهدات ریالی داره، یه سری درآمدهای ارزی داره. خب هر چقدر ریال ضعیف‌تر باشه اون تعهدات رو راحت‌تر میتونه برآورده کنه. واقعیت هم این است که حکومت از بار بسیاری از تعهدات ریالیش نمیتونه شانه خالی کنه. یعنی باید یه سری مقدار به میلیون‌ها نفر حقوق بده، به بازنشسته‌ها مستمری بده و خیلی کارهای دیگه. و اونها رو یا مقدار زیادی یارانه‌هایی رو باید توزیع کنن که پنهان و آشکار، که از اونها نمیتونن شونه خالی کنن و دارن ادامه‌اش میدن، یا یه جاهایی سعی میکنن که رشوه بدن و از طریق دادن امتیازهایی، هرچند بسیار ناچیزه دیگه. یعنی وقتی ریال اونقدر بی ارزش شده که این یارانه‌ها چه آشکار و چه پنهان واقعا دردی رو
از مردم دعوا نمیکنه. ولی به هر حال از طرفی میگم مجبور این تعهدات رو برآورده کنن، بنابراین شاید بهشون کمک کنه. اما از نظر سیاسی دلار رو سیاستگزار در جمهوری اسلامی تبدیل کرده به یک مسئله حیثیتی و حیثیتش داره هر روز، هر هفته، قبلا یه بار، الان در این هفته 2 بار این حیثیت برباد رفته و متاسفانه من باید بگم که این روند ادامه خواهد داشت. قسمت نگران کننده ماجرا اینه، چون خیلی‌ها فکر می‌کنن که بالاخره یه سقفی میرسه، به یه جایی میرسه، متوقف میشه، در حالی که متاسفانه باید بگم اینطور نخواهد بود. ممنونم از شما. محمد ماشینچیان، پژوهشگر ارشد دانشگاه پیتسبورگ از پنسیلوانیا. یک روز بعد از نقص فنی سیستم هواپیماهای لوفتانزا، انجمن فرودگاه‌های آلمان دیروز پنجشنبه از حمله سایبری به وبسایت 7 فرودگاه در این کشور خبر داد. به گزارش رویترز، وبسایت فرودگاه‌های دوسلدورف، نورنبرگ و دورتموند هم از این حمله متاثر شدند، اما در وبسایت فرودگاه‌های فرانکفورت، مونیخ و برلین اختلالی پیش نیامده. خبر حمله سایبری به 7 فرودگاه در آلمان در حالیه که این کشور برای 3 روز پیش رو میزبان کنفرانس امنیتی مونیخ. روسیه و ایران به این کنفرانس دعوت نشدند. در همین حال کامالا هریس، معاون رئیس جمهوری آمریکا، هم پنجشنبه وارد آلمان شده. محور اصلی گفتگوی او و دیگر مهمانان کنفرانس امنیتی امسال مسئله تهاجم روسیه به اوکراین. فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی امنیتی، اینجا در استودیو با ماست و همکارم احمد صمدی. احمد، قرار بود من خودم هم بیام، برنامه ویژه داشته باشیم، از همونجا به خاطر همین پروازهای لوفتانزا کنسل شد پرواز ما. چطور بود؟ من میدونم خودت هم سفر کردی، وضعیت فرودگاه اونجا چطور بود و چقدر مردم چه در فرانکفورت و چه در مونیخ متاثر شدن از این اختلال‌ها؟ نمیدونم اگر اختلال‌ها به سیستم ارتباطی ما هم تأثیر گذاشته یا نه. احمد، اگر صدای من رو میشنوی، داشتم میپرسیدم که چقدر متاثر شدن مردم از این اختلال‌ها. انقدر داخل مؤثر بود که خب پرواز خودت هم کنسل شد و به نوعی حتی صدای فرداد میگم به قدری مؤثر بود که به هر حال در فرودگاه فرانکفورت 200 پرواز کنسل شد و خب این تاثیر جوری بود که خب پروازهای دیگر کشورها مثل پرواز خودت هم کنسل شد و خب نشد که در واقع در اینجا حضور داشته باشی. اما نکته‌ای که وجود داره این هستش که به هر حال از فرودگاه فرانکفورت که در واقع یک اصلی ترین و مهمترین فرودگاه در اروپا به حساب میاد و در آلمان پروازها از سر گرفته شده. امروز که من خودم داشتم از برلین میمادم به سمت مونیخ، در مونیخ به هر حال فرودگاه شلوغ بود، چرا که خب پروازهایی که مربوط شد به فرانکفورت و همچنین به نورنبرگ، دوسلدورف و دورتموند که اونها هم در واقع سیستم آیتیشون در واقع اونطور که مسئولانشون اعلام کرده بودن به طور کامل خاموش شده بود و خب مدیر فرودگاه دورتموند از یک حمله سایبری دیداس خبر میداد. امروز ایشون صحبت کرده بود، باعث شده بود که خب مسافران سرریزش به مونیخ و دیگر شهرها ارسال بشه و خب فرودگاه‌ها شلوغ بود. خودش فرودگاه شهر مونیخ هم امروز شلوغ بود، اما خب به هر حال اونطور که تمهیدات رو دارن اجرا میکنن، میهمانان و کسانی که قرار هستش که در نشست امنیتی مونیخ حضور داشته باشن، اونها پروازشون انجام شده و میهمانان دارن میان. اما خب در شهرهای دیگه خب این حمله سایبری هست و هنوز هم مشخص نیستش که از جانب چه کشور یا چه گروهی این حملات سایبری انجام شده. همونطور که گفتم، فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی امنیتی، اینجا در استودیو با ماست. یک گروه هکری نزدیک به روس‌ها به اسم کیلنت مسئولیت اختلال‌ها در لوفتانزا و وبسایت‌های خطوط هوایی فرودگاه‌های آلمان رو پذیرفته. نمیدونیم که حالا صحت و سقم چقدر هست، ولی بالاخره این نگرانی وجود داره که یک اتفاق امنیتی اینجا افتاده. چقدر مایه شرمساری میتونه باشه برای آلمانی‌ها که در آستانه چنین کنفرانس مهمی اینقدر سیستم هواییشون با اختلالی روبرو شده؟ خب فکر می‌کنم باید انتظارش رو می‌داشتن. بعد از اینکه روسیه و ایران از این کنفرانس خیلی مهم محروم شدن، احتمالش هست که گروه‌های هکری وابسته به دولت‌های این کشورها اقداماتی انجام بدن و در این مورد هم این گروه‌ها احتمالاً در همون مسئله و با ارتباط با دولت‌های این کشورها
به صورت سفارشی کار انجام دادن، هرچند که باید مسئله اعتصابات اتحادیه کارگری فرودگاه آلمان رو هم که از فردا قرار شروع بشه به این مشکلات اضافه کرد. به هر حال اینا خطرات امنیتی هست که بعضی‌ها رو در نظر میگیرن برای کنفرانس برلین و به ویژه از نظر فیزیکی بسیار تدابیر امنیتی شدیدی اونجا برقرار هست و از نظر سایبری هم که به هر حال هر چقدر هم که کنترل ها زیاد باشه این مشکلات غیر قابل اجتناب نیست. میدونم که احتمالاً ترجیباً بسیاری از جلسات همین کنفرانس امنیتی مونیخ روسیه خواهد بود و جنگ اوکراین. چقدر فکر میکنید که اروپایی‌ها خودشون رو باید آماده بکنن برای تهدیدهای این چنینی بیش از گذشته به خصوص در فضای سایبری؟ به هر حال یکی از مسائل مهمی که تصمیم گیری شد در اجلاس اخیر وزرای دفاع ناتو در بروکسل مسئله دفاع سایبری بود. ایجاد یک مرکز مشترک برای تقویت دفاع سایبری این کشورهای عضو ناتو در برابر حملات سایبری که از طرف روسیه ممکن انجام بگیره و طبیعتاً مسئله زیرساختارها خیلی مورد تاکید هست و دفاع از زیرساختارها. البته فقط هم مشکلات سایبری نیستش، ما شاهد بودیم که در سال گذشته خطوط گازرسانی اصلی اروپا مورد حملات زیردریایی قرار گرفت و یکی از مسائلی که ناتو سعی خواهد کرد که تدابیر دفاعی خودش رو بیشتر تقویت بکنه هم حملات دقیقاً مخرب علیه زیرساختارهای این کشورها هست. احمد، اشاره شد که ایران روسیه در کنفرانس امنیتی مونیخ امسال دعوت نشدند، اما این به این معنی نیستش که ایرانی‌ها حضور ندارن. می‌دونیم که جلساتی خواهد بود با حضور تعدادی از چهره‌های شناخته شده اپوزیسیون ایرانی. همینطور فرداد، خب برنامه‌ای که تا به این لحظه ما می‌دونیم از حضور چهره‌های جامعه مدنی ایران، خب این اصطلاحی هستش که آقای کریستوف هویسکن استفاده میکنه و خب قرار هستش که در این نشست که از فردا شروع میشه حضور داشته باشن در کنار 150 نفر از مقامات ارشد جهان که خب 40 نفرشون رؤسای دولت هستن، 90 نفر از اونها در حد وزیر هستن و بقیه هم شامل رؤسای سازمان‌های بین‌المللی در این جلسات حضور خواهند داشت. خب از مثلا میهمانانی که از طرف ایران میان، خب شاهزاده رضا پهلوی خواهد بود، مسیح علی نژاد و همچنین نازنین بنیادی که خب اونطور که من متوجه شدم آقای پهلوی الان در مونیخ هستش و خب مسیح علی نژاد هم به زودی به مونیخ میرسه و دیدارهای هم برای اونها تدارک دیده شده. علاوه بر اون دیدار وسایل پنل هایی که قرار هست اون شرکت کنن. آخرین خبری که دارم این هستش که خانم مسیح علی نژاد قرار هستش که با آنالینا بربوگ وزیر خارجه آلمان دیدار بکنه و خب بقیه دیدارها رو هم ما حتما در بخش‌های خبری که داریم چه یعنی از فردا شروع میشه ما حتما اونها رو به اطلاع مردم خواهیم رسوند. اما خب به هر حال هم موضوع ایران باز هم در صدر اخبار هست، مثل سالهای گذشته. یک سال یعنی تا چندین سال بحث هسته‌ای بود، گفتگوهای هسته‌ای بود. سال گذشته که در اینجا بودم حتی در اینجا صحبت از این بود که یک هفته بعد از نشست مونیخ قرار هستش که در واقع حتی توافقی امضا بشه که خب دیدیم که به تهاجم نظامی روسیه به اوکراین منجر شد و خب به طور کلی در واقع بحث گفتگوهای هسته‌ای از دستور خارج شد و همچنین موضوع اوکراین که باز هم موضوع اوکراین با نام ایران گره خورده و خب میدونیم که بحث پهپادهای که جمهوری اسلامی به روسیه میده همچنان در دستور کار هست و خب به نظر میاد که مجددا قرار هستش که اتحادیه اروپا در همین چارچوب تحریم‌هایی رو علیه جمهوری اسلامی اعلام بکنه که در نشست هفته آینده در شورای روابط خارجه اتحادیه اروپا این موضوع اعلام خواهد شد. اما به هر حال ایران موضوعش داغ هست. در کنار نشست‌هایی که اینجا خواهیم داشت چندین تجمع و تظاهرات هم پیش بینی شده که از سوی جامعه مدنی ایران و خب ایرانیان که در خارج از کشور هستند در اطراف هتل بایریش هوف که محل اجلاس هست تدارک دیده شده که اونها هم حتما خبرهاش رو ما به سمع و نظر بینندگانمون حتما خواهیم رسوند. ممنونم از تو احمد صمدی، همکارم از مونیخ و پوزش به خاطر تأخیری که در ارتباط ما برقرار بود و همطور از شما فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی امنیتی اینجا در استودیو با ما.
سفر 4 روزه 3 کارگروه آمریکایی به رهبری رابرت ملی به ریاض برای شرکت در نشست شورای همکاری‌های خلیج فارس پنجشنبه با انتشار یک بیانیه به پایان رسید. در این بیانیه به آنچه حمایت جمهوری اسلامی از تروریسم و استفاده از موشک‌های پیشرفته، تسلیحات سایبری و پهپادها و خطر هسته‌ای خواندن هم اشاره شده. سمیرا قرایی همکارم از وزارت خارجه آمریکا به ما پیوسته. سمیرا، روشن بود به خصوص با سفر آقای ملی که ایران یکی از نقاط تمرکز این نشست خواهد بود. دقیقاً همینطوره. همطور که نت پرایس سخنگوی وزارت خارجه هم روز گذشته اشاره کرد، هر سفری که آقای ملی میره در هر جای دنیا مسئله ایرانه و این 3 کارگروه رو هم مشخصاً آقای ملی داشت هدایت میکرد. این کارگروه همگی از وزارت خارجه نبودن، از وزارت دفاع هم حضور داشتن، نماینده یا فرستاده ویژه رئیس جمهوری در امور ائتلاف جهانی علیه داعش، اینها همه حضور داشتن، اما رهبری به عهده آقای ملی بود. روز چهارشنبه روزی بود که قرار بود مشخصا راجع به جمهوری اسلامی ایران و تهدیداتش صحبت و امروز هم بنا بود راجع به مسائل پدافند هوایی این 6 کشور عضو نشست همکاری‌های خلیج فارس صحبت بکنند. این بحثی هست که بسیار پیشتر هم فرداد مطرح است، بحث ناتوی خاورمیانه، یا اینکه این کشورها یا برخی از کشورهای خاورمیانه بیاند با هم به اشتراک بگذارند اطلاعات هواییشون رو، تا اگر یک پهپاد حالا جمهوری اسلامی، یک موشک پیشرفته جمهوری اسلامی، هر جور شیء متخاصمی وارد آسمان این کشورها بشه، بتونن به هم زود هنگام خبر بدن، به هم هشدار بدن. و روز پنجشنبه امروز روزی بود که مشخصا راجع به این صحبت کردند. روشن نیست که چقدر این 6 کشور با ایالات متحده سر این مسئله به تفاهم رسیدند، ولی میدونیم که خب پیشتر اختلافاتی وجود داشت که این کشورها بخوان با هم اطلاعات دفاعی هوایی رو به اشتراک بگذارند. اما یک بیانیه هم منتشر کردند این 6 کشور در همراهی با ایالات متحده که بیانیه مشخصا راجع به جمهوری اسلامی ایران هست و این 6 کشور به علاوه ایالات متحده ابراز نگرانی عمیق میکنن راجع به رفتارهای منطقه ایران، راجع به اینکه سلاح‌های متعارف، موشک‌های پیشرفته، پهپاد در اختیار شبه نظامیان خاورمیانه از جمله حوثی‌ها قرار میده. اشاره میشه که این اقدامات باعث شده که جنگ یمن طولانی‌تر بشه. در بخش‌های راجع به مسائل هسته‌ای صحبت میشه، اقداماتی که جمهوری اسلامی انجام داده. از جمهوری اسلامی خواستن تا هر گونه اقدامی که داره انجام میده که مغایر با برجام هست اونها رو متوقف کنه و اوضاع برگردونه به پیشتر، به زمانی که همچنان مقید بود به برجام. و نکته مهم بیانیه به نظر من همین موضع ایالات متحده است در رابطه با دیپلماسی که میبینیم که در بیانیه 6 کشور حوزه خلیج فارس هم داره نمود پیدا میکنه. نشون میده که این کشورها اطاعت میکنن از ایالات متحده در این رابطه و این مسئله مطرح شده که تنها راه مقابله با سیاست‌های جمهوری اسلامی ایران در منطقه گفتگو و دیپلماسی است. چیزی که در این بیانیه آمده از رهبری جمهوری اسلامی خواسته شده که یک رویکرد دیگر، یک آلترناتیو دیگر رو انتخاب بکنه که هم برای مردم جهان مثبت باشه، هم برای مردم منطقه و هم برای مردم ایران. و در نهایت اشاره‌ای هم میشه بدون اینکه مستقیم مسئله اوکراین و پهپادها و روسیه پرداخته بشه به اون بندی از قطعنامه شورای امنیت سازمان ملل متحد اشاره میکنند که خب منع میکنه جمهوری اسلامی را از داد و ستد پهپادی و از کشورهای عضو سازمان ملل خواسته میشه که اگر توافقی در این رابطه وجود داره اون رو سریعتر اجرایی بکنند. ممنونم از تو سمیرا قرایی همکارم از وزارت خارجه آمریکا. نمایندگی جمهوری اسلامی در سازمان ملل گزارش‌ها درباره حضور رهبر جدید گروه القاعده در ایران را رد کرده. حسین امیرعبداللهیان وزیر خارجه جمهوری اسلامی هم گزارش سازمان ملل درباره حضور سیف العدل در ایران رو ادامه بازی شکست خورده ایران هراسی از سوی آمریکا خونده. سازمان ملل در گزارش تازه گفته تحلیل غالب کشورهای عضو این سازمان اینه که سیف العدل در ایران حضور داره. مریم رحمتی همکارم از مقر سازمان ملل با ماست با جزئیات بیشتر. مریم. فردا
2 روز گذشته در همین برنامه گزارش دادیم که کمیته نظارت بر تحریم‌های شورای امنیت به اعضای این شورا اطلاع داده که سیف العدل عملاً جانشین ایمن الزواهری رهبر القاعده شده و در حال حاضر در ایران، موضوعی که 1 روز بعد از سوی وزارت خارجه آمریکا هم تایید شد. نت پرایس سخنگوی وزیر خارجه آمریکا در یک کنفرانس خبری گفت که ارزیابی واشنگتن نشون میده که سیف العدل در ایران و این نشون دهنده این هست که جمهوری اسلامی داره از گروه‌های تروریستی حمایت میکنه. نت پرایس اضافه کرده بود که شرکای ایالات متحده و خود آمریکا در حال تلاش هستند برای اینکه چطور به این موضوع رسیدگی بکنن و پاسخ مناسبی برای رسیدگی به این موضوع داشته باشند. همین موضوع باعث شد که واکنش هایی داشته باشیم از سوی مقام های جمهوری اسلامی، از جمله نمایندگی دائم جمهوری اسلامی در سازمان ملل که در توییتر خودش نوشته بود که اطلاعات در مورد حضور رهبر القاعده سیف العدل در ایران نادرست هست. و قسمت قابل توجهی که در این توییت وجود داشت این بود که گفته شده بود که القاعده پس از کشته شدن بن لادن عملا دیگه وجود نداره و فقط این ایدئولوژی القاعده هست که وجود داره و این رو نمایندگی جمهوری اسلامی در سازمان ملل بیان کرده بود. گرچه ما میدونیم که شورای امنیت، اعضای شورای امنیت با این اظهارات نمایندگی جمهوری اسلامی مخالف هستند و ما قبلا گزارش‌های کاملی داشتیم از دفتر دبیرکل سازمان ملل و همچنین کمیته تحریم‌های شورای امنیت که ارزیابی می‌کنن فعالیت‌های داعش و القاعده رو که القاعده هنوز هم فعال هست و داره بیشتر روز به روز فعالیت‌های خودش رو هم گسترده‌تر می‌کنه. و در واکنش دیگه حسین امیر عبداللهیان وزیر خارجه جمهوری اسلامی گفته بود که به مقام‌های کاخ سفید توصیه می‌کنه که بازی شکست خورده ایران هراسی رو متوقف بکنن. خبرسازی به گفته اون در مورد رهبر القاعده و حضورش در ایران خنده آوره و همچنین اضافه کرده بود فرداد که کسانی که داعش و القاعده رو به وجود آوردند مسئول گسترده شدن تروریسم در منطقه و دیگر نقاط جهان هستند. به هر حال ما میدونیم سیف العدل تا حالا تایید شده که در ایران هست، کشورهای عضو شورای امنیت تایید کردن، وزارت خارجه آمریکا تایید کرده و اینکه جمهوری اسلامی داره این موضوع رو رد میکنه چیز جدیدی نیست. قبلا هم مقام‌های جمهوری اسلامی رد کردن حمایت از گروه‌های تروریستی و حضور رهبران گروه‌های تروریستی در ایران رو. به هر حال سیف العدل کسی هست که FBI سال‌هاست به دنبالشه و از سال 2002 گفته شده که در ایران به سر میبره و برای هر گونه اطلاعاتی که منجر به دستگیری اون بشه از سوی FBI هم 10 میلیون دلار در نظر گرفته شده. به هر حال باید فرداد منتظر بمونیم که آیا آمریکا و کشورهای متحد آیا قرار هست در این مورد کار بیشتری انجام بدن یا شورای امنیت قرار هست در این مورد اقدام خاصی انجام بده یا نه. ممنونم از تو مریم رحمتی، همکارم از مقر سازمان ملل متحد در نیویورک. در 10مین روز بعد از وقوع زلزله در ترکیه و سوریه آمار کشته‌ها از مرز 42,000 نفر هم گذشته. مقامات ترکیه گفتند تا حالا جسد بیش از 36,000 نفر از زیر آوار بیرون کشیده شده و بیش از 1/5 جمعیت این کشور در این زلزله یا بی خانمان شده یا نیاز به سرپناه دارند. در بخش سوریه این فاجعه همه امور مربوط به زلزله زدگان زیر سایه کنترل دولت بشار اسد قرار داره. اما در ترکیه علاوه بر کمک‌های بشردوستانه چندین کانال تلویزیونی با اعلام فراخوان تا به حال تونستن چیزی معادل 6 میلیارد و 100 میلیون دلار برای کمک به زلزله زدگان جمع‌آوری کنند. در 10مین روز وقوع این زلزله مهیب امدادگران در ترکیه یک دختر 17 ساله را از زیر خروارها آوار بیرون کشیدند. Gelin. Tamam. Arkadaşlar beraber aynı anda kaldıracağız. Tamam. Kaldırıyorum. Komutanım biraz daha gelsin. Arkadaşlar. Komutanım. Battaniyeyi serelim. Altına doğru şey yap. Beraber arkadaşlar komando beraber 17 yaşındaki Aleyna.
رضا طالبی روزنامه‌نگار از استانبول با ما. آقای طالبی، دیگه آدم گمان نمی‌کنه بعد از این همه زمان کسی زنده از آوار بیرون بیاد، ولی همچنان شاهد معجزه هستیم. بله، عرض کنم خدمت شما در زلزله بوئین زهرا وقتی یه عده‌ای برای کمک به مردم زلزله زده میرن و اونجا آقای طالقانی هم حضور داشت، آقای دکتر غریب تعریف میکنه که آقای طالقانی دنبال این بود که کمک ها رو به یک روحانی در اون محل بده و میپرسه که آقای روحانی در اینجا وجود داره که ما کمک ها رو بهش بدیم. آقای دکتر غریب تعریف میکنه، میگه که خداوند دو بلا رو در یک جا نازل نمیکنه. امروزه اگر یک بلا در ترکیه به عنوان زلزله نازل شده، دو بلا در سوریه نازل شده، یعنی یک بلایی به عنوان رژیم اسد و جنگ و بیخانمانی که مردم سوریه تحمل میکنن و یک بلا به نام زلزله. آنچه که تصاویر هم که شما هم دارید پخش میکنید نشان از یک امید در ناامیدی داره که بعد از 11 روز و 10 روز که این انسان ها چطور با یک معجزه هایی که به اون تعبیر داده میشه زنده موندن و تونستن از زیر خاک بیرون بیاین. امروز 15 میلیون انسان به صورت مستقیم و 24 میلیون انسان به صورت غیر مستقیم در ترکیه و نزدیک 8 میلیون انسان در سوریه با این مسئله درگیر هستند و این فاجعه نه تنها مربوط به سوریه و یا ترکیه است، بلکه یک فاجعه جهانی است، چون که در وضعیتی قرار داریم، در دنیایی قرار داریم که انقدر انسانیت تحت فشار قرار گرفته، انقدر انسانیت به مقوله دوم تنزل پیدا کرده که واقعا با دیدن این تصویرها شاید بعضی ها هم دلشون به درد نیاد، چون که عادی سازی جنایت، عادی سازی کشته شدن، عادی سازی آوار در دنیای امروز ما به وفور دیده میشه. امید چیزی که انسانها رو زنده نگه میداره، امید چیزی که در خاورمیانه، در ایران، در عراق، در جاهای دیگه شاید به فراموشی سپرده شده باشه، اما اون همیت و اون روح جمعی که مردم با اون ایجاد میکنن نشان میده که هنوز امیدی برای رهایی از این بلاها و فلاکت‌ها هست. اون چه که از ترکیه داریم میشنویم اینه که حالا خیلی فاصله زیادی هم با انتخابات سراسری نمونده، فشارها داره بر رجب طیب اردوغان هم به شکل روزافزون اضافه میشه و خیلی ها دارن انتقاد میکنن از عملکرد دولت، از زیرساخت‌های ضعیف این کشور. چقدر فکر میکنید که هزینه سیاسیش برای آقای اردوغان میتونه در انتخابات پیش رو خودش رو نشون بده؟ بله، هم هزینه سیاسی داره و هم هزینه اقتصادی کلان. آنچه که تورکومفت به عنوان آمار احتمالی هزینه اقتصادی گفته نزدیک 84 میلیارد دلار هست که به اقتصاد ترکیه ضربه میزنه. این هزینه بسیار بسیار هزینه قابل توجهی. از لحاظ هزینه سیاسی آقای اردوغان خب وضعیت فوق‌العاده به عنوان 3 ماه وضعیت فوق‌العاده تا آغاز انتخابات در این مناطق ابلاغ کرده و محدودیتی داره به عنوان 6 ماه، یعنی میتونه تا 6 ماه این وضعیت فوق‌العاده رو ادامه بده. آقای بلندتارج در این چند روز گفته بودن که خب این امر به عنوان وضعیت فوق‌العاده و مسئله زلزله میتواند انتخابات رو هم تحت تاثیر قرار بده و ما میتوانیم انتخابات رو معوق کنیم. اما آنچه که در ماده 78 قانون اساسی ترکیه وجود داره، به جز جنگ نمیتوانند انتخابات رو با هر دلیلی به تعویق بیاندازند. اما مسلماً چیزی که امروز وجود داره و حزب عدالت و توسعه از آن تعبیر به یک جنگ طبیعی میکنه این هست که آواره شدن 24 میلیون 15 میلیون الی 24 میلیون انسان و همچنین مسائلی که برای اسکان اینها وجود داره، همچنین مسائلی که برای رایدهی اینها وجود داره، چون در ترکیه سیستم رای بر اساس محل اقامت هست. اینها رو نمیشه در عرض 3 ماه که قرار هست در ماه می انجام بشه و اگر در روز طبیعی خودش یعنی در ماه جون انجام میشه 3 الی 4 ماه بتوانیم اینها رو کنترل بکنیم و از دست دولت خارج هست. علیرغم همین مسئله مخالفت هم انتقادهایی رو به دولت داره که نمیتوانه دولت این مسائل رو به صورت محدود تا اون روز کنترل بکنه و از وضعیتی که پیش اومده در این 10 استان استفاده میکنه برای تعلیق انتخابات. ولی مسلماً آنچه که در ترکیه وجود داره و دیده میشه این هست که شاید بعضا باید حق داد به دولتی که علیرغم تمامی انتخاباتی که وجود داره، انتقاداتی که وجود داره، این انتخابات معوق بشه، چون در چنین شرایطی ترکیه کماکان نمیتواند این انتخابات رو به صورت فوری و جدی انجام بده. رویکرد اپوزیسیون یا مخالفان اصلی آقای اردوغان الان چطوری اونجا در ترکیه؟
بله ببینید خب حزب جمهوری خواه خلق که خب بزرگترین حزب مخالف اپوزیسیون هست و یا با گروه های دیگر که به میز ششگانه معروف هستن و با حزب نیک دارن این عملیات رو اونها هم بالاخره توسط شهرداری هایی که مربوط به اونها هست انجام میدن و کمک رسانی میکنن و حتی گروه های مختلفی که از لحاظ گروه های NGO که نزدیکی دارن به این احزاب فعلا در میدان حضور دارن و تلاش میکنن که بتوانند با استفاده از تجهیزات لوجستیک خودشون به مردم کمک رسانی بکنن. اما انتقاداتی که این حزب اردوغان وارد میکنه این هست که اردوغان مسئله این زلزله رو به عنوان مسئله در نظر خواهد گرفت که بتواند فرصت سازی بکنه برای خودش که هم از لحاظ ساخت و سازی که انجام میدن با کسانی که به نوعی به نزدیک به حزب عدالت و توسعه هستن و اون مزایده ها و مناقصه‌هایی که انجام خواهد شد بعد از زلزله رو بر عهده خودش بگیره، چه از لحاظ اقتصادی هم سودی رو شامل اونها خواهد کرد و همچنین از لحاظ اجتماعی و سیاسی هم به نوعی تحت تاثیر قرار بگیره با ایجاد روح جمعی که شده و همچنین مبالغی که ایجاد شده بتواند با کمک رسانی که به مردمی که زلزله زده هستن و نیازمند هستن انتخابات رو تحت تاثیر خودش قرار بده. این انتقاداتی است که به صورت مکرر از احزاب مخالف حزب عدالت و توسعه ما میشنویم، ولیکن باید منتظر باشیم ببینیم که آیا بر اساس قانون اساسی و حتی بعضا تغییر قانون اساسی هم صحبت میکنن انتخابات موفق خواهد شد یا نه. حالا چه موفق بشه، دیرتر برگزار بشه، چه در همین 3-4 ماه آینده برگزار بشه، چقدر به نظرتون شانس خواهند داشت در پای صندوق‌ها؟ ببینید آنچه که از نظرسنجی ها مشخص هست، خب حزب عدالت و توسعه خب کماکان به عنوان اولین حزبی است که در ترکیه رأی و پایگاه اجتماعی رو داره، اما احزاب دیگر با ائتلاف یا کوالسیونی که انجام میدن به عنوان رقیب اصلی اردوغان شناخته میشن. آنچه که مشخصه ریزش رأی آقای اردوغان بسیار بسیار بیشتر شده و روند نزولی پیدا کرده. اگر اقدامات لازم که به نظر من در این مسئله بحران، این بحران رو به یک فرصت اجتماعی و سیاسی نتوانند تبدیل بکنن، این ریزش پایگاه اجتماعی آقای اردوغان رو به ویژه در منطقه‌ای که زلزله اومده و منطقه بسیار محافظه‌کار هست از لحاظ اجتماعی و رأیشون بیشتر به حزب عدالت و توسعه بوده، اگر نتوانند سربلند در بیان که موقعیت و همچنین زمان هم بسیار بسیار کم و کوتاه هست، به نظر من این ریزش رو تجربه خواهیم کرد و خطر این که برای حزب عدالت و توسعه که نتواند کماکان سکان هدایت کشور ترکیه رو در دست داشته باشه بیشتر است، علیرغم اون هم است که باید حزب‌های مخالف به نوعی جدیت و صمیمیت خودشون رو اثبات بکنن که مردم بین این دوگانگی قرار نگیرن و این ضعف اپوزیسیون بعضا در بیان مواضع خودش هم میتواند به نفع همین حزب حاکم باشه. ممنونم از شما. رضا طالبی، روزنامه‌نگار از استانبول با ما. پارلمان اسرائیل چهارشنبه قانونی رو تصویب کرده که بر اساس اون حق اقامت فلسطینی‌ها و تابعیت کسانی که متهم به تروریسم در اسرائیل هم میتونه لغو بشه. با این قانون دولت اسرائیل میتونه فلسطینی‌های متهم به جرایم امنیتی رو که در جریان حبس مستقیما یا از طریق خانواده‌هاشون از تشکیلات خودگردان فلسطینی کمک مالی دریافت میکنن به کرانه باختری یا نوار غزه اخراج کنه. این قانون با اکثریت آرا در پارلمان اسرائیل تصویب شده، اما نمایندگان اسرائیلی که به اون رأی منفی دادن این قانون رو به دلیلی که در مورد یهودیان متهم به حمله به فلسطینی‌ها اجرا نمیشه تبعیض‌آمیز توصیف کردن. منشه امیر، کارشناس امور خاورمیانه از اورشلیم با ماست. آقای امیر، اگر این نژاد پرستی نیست پس چه هست که فقط شهروندان عرب هستن که ممکنه تابعیتشون سلب بشه؟ بله، من با واژه نژاد پرستی بسیار بسیار مخالفم، به خاطر اینکه یهودیان و اعراب از یک نژاد هستند، هر دو نژاد سامی هستند. مسئله ملیت هست. یک نبردی در منطقه وجود داره در کرانه باختری و سرزمین اسرائیل که فلسطینیان میگویند مال ماست، یهودیان میگویند مال ماست. یکی به سابقه تاریخی استناد میکنه 3000 سال پیش که حضرت داوود پادشاه این سرزمین بود و اعراب فلسطینی به سابقه اقامت خودشون در اینجا و قبول. آقای امیر، اصلا بذارید بحث عرب و اسرائیل رو فعلا بذاریم کنار، در مورد خود شهروندان اسرائیلی که پاسپورت اسرائیلی دارن، حالا چه عرب هستن چه یهودی، صحبت بکنیم.
این قانون میگه اونهایی که عرب هستن میتونن شهروندیشون رو از دست بدن. شما بهتر از من میدونید که سلب تابعیت در اساس قوانین بین‌المللی هم حالا تفسیرهای مختلفی واسش وجود داره، ولی میگن غیر قانونی هست و بعد یک تبعیض روشن هست. چرا در مورد یهودیان اجرا نشه؟ بله، تبعیض هست، تبعیض ملیتی هست، ولی نه تبعیض نژادی. این رو خواستم توضیح بدم. و دیوان عالی عدالت اسرائیل هم رد کرده، گفته که شما نمیتونید تابعیت فردی رو که در این سرزمین به دنیا آمده و در این سرزمین سکونت میکنه سلب بکنید. من اشاره میکنم به اقدام زنده‌نام یצחק رابین که وزیر دفاع اسرائیل بود و دستور داد که 400 نفر از سران و تلاشگران گروه حماس رو جمع بکنن و تبعید بکنن به خاک لبنان. دولت لبنان اجازه ورود به اونها رو نداد و اونها ماهای متمادی در جنوب لبنان ساکن بودند و یک زیان تبلیغاتی و دیپلماتیک به اسرائیل وارد آمد تا بالاخره دیوان عالی عدالت اسرائیل رأی داد که اونها باید به این سرزمین بازگردند. این تبعیض هست، ولی وقتی که یک اسرائیلی یک فلسطینی رو میکشه و موارد بسیار معدودی جریان داشته، اون ظاهراً برای دفاع از خودش و خانوادهش این کارو کرده. ولی وقتی یک جوان 13 ساله فلسطینی چاقو به دست میگیره و میآید و به یک مأمور اسرائیلی حمله میکنه یا یک شهروند اسرائیلی، یک دختر جوان، یک مادر پیر حمله میکنه، این قصد نابودی اسرائیلی‌ها رو داره. این بر عهده دادگاه هیئت منصفه باید باشه دیگه، نه؟ یعنی قانونگذار نمیتونه با پیش‌فرض این که چون طرف عرب تبار هست احتمالاً اگر حمله بکنه چنین قصدی داره قانون بذاره. میتونه فرض کنه اینجا در ایالات متحده بگن هر کسی که مثلا حمله مسلحانه کرده اگر ایرانی تبار باشه باید گذرنامه آمریکاییش ازش بگیریم. عجیب خواهد بود دیگه. اسرائیل میخواد خودش رو در کنار کشورهای دموکراتیکی مثل آمریکا، مثل کانادا، مثل کشورهای اروپایی نشان بده، ولی رفتارش در موارد این چنینی سوال برانگیزه. آقای فرزاد، من ترجیح میدم که بگم دولت اسرائیل و نه کشور اسرائیل. صحبت از دولتی است که اکثر گروهاش راستگرا و برخی راستگرای افراطی هستند. اونها میخواهند که از قدرت دیوان عالی عدالت اسرائیل و اصولاً قوه قضاییه کشور بکاهند و عملا اون رو فلج بکنن و بتونن سیاست سختگیرانه‌تر و شدیدتری رو علیه فلسطینیان اعمال بکنن. ولی در نظر داشته باشید که همین یک عرب تابع اسرائیل بعد از 40 سال زندان به علت کشتن یک سرباز اسرائیلی وقتی آزاد شد، خیلی‌ها جشن گرفتن و این موجب ناخرسندی شدیده، چون اعراب اسرائیل 1,400,000 نفر معمولاً اینها به اسرائیل وفادارن. اعراب دروزی در ارتش اسرائیل خدمت میکنن و نه فقط خدمت میکنن بلکه به درجه سرتیپی و سرلشکری هم رسیدن. همین پریروز که یک نگهبان اسرائیلی کشته شد توسط یک جوان 13-14 ساله عرب به ضرب چاقو، این جزء قبایل بدوی شمال اسرائیل که 300 نفر از اونها در ارتش اسرائیل خدمت میکنن. الان بحث شدیدی در اسرائیل وجود داره و تلاش میشه که به یه ترتیبی به توافق برسن. مسلماً تبعیض هست، ولی تبعیضی که اینها استدلال میکنن که از روی امور امنیتی و نیازهای امنیتی به اون دست میزنن. ممنونم از شما منشه امیر، کارشناس امور خاورمیانه از اورشلیم با ما، و ممنونم از شما که ما رو در این 24 همراهی کردید. برنامه رو با تصاویری زنده از کاخ سفید به پایان میبریم.